داری میگیری؟ ببین یه دونه جعبه پیدا کردم رو فیسبوک مارکت پلیس $12 خب معلوم نیست چیه خب معلومه خوبه میستری بگه فیلم هم ازش گذاشته ببین میستری بگه خب قراره درشو وا کنن دیگه $12 میدی شاید توش مثلا $1000 جنس باشه مطمئناً توش یه بالای خانم $5 ایرانی هم جنس دیگه درست که نیست. خیلی مریم هستش الان قرار بریم بگیریم خب نمیگن بچه‌ها بفرستیم بگیره خب که اینجوری میدونی تا میخوام چیز میستری باکس اون رسید ما اون چیزی که دیدیم صورتی نبود همون صورتی بود ولی من اونو می‌خواستم همون نکن اون تو شمش طلای من اون توه این تو اصلا میدونی ولی همون فروشنده است فقط اون یه باکس نیست کلا این کارو انجام میده خیلی توش چیز میساز وایسا خیلی وسیله توشه گل سره بزن به اون الان درسته این آره تقریبا گرفت خب تا اینجایی که این چند بود می‌خواستی اینو بخری این چیزه تخم مرغ شانسیه این جایزه یک تخم مرغ شانسیه بهت قول میدم چیکار میکنه بچه‌ها اینو یا نه میشه منم دست بکشم آره بیا این یه عینکه که خیلی کثیفه احساس میکنم قبلش یکی استفاده کرده گذاشتنش این تو واسه شما دستمال گردن خود این $4 خود اینه فقط آقا این بار $4.90 فقط خود اینه بیا خب من اینو بعد چیکار کنم چه این داری میدی به بادی شاپ استفاده شده است آره فکر کنم آره استفاده شده است یه کرم بدن فکر کنم ولی استفاده شده است حالا اگه تو هم بخوای میتونی استفادهش کنی خب این یک وت لیپ اویال برند کوساس کوزاز اون نه کوساس کوزاز و دیفتری اینا استفاده شده است ماتیک استفاده شده است اگر بخوای میبینم من نمیبینم اینا این یک جاسویچی کاکتوسه که اینم استفاده شده شمشه بهش برسیم بهش اوه یه سری انگشتر نو $8.90 رو این زده ایمان همین الان $4 اون با 8 میشه چقدر $12 فقط تا اینجا در آوردی انگشترا رو در آوردی یه بسته دستمال کاغذیه که اینم استفاده شده دستمال کاغذی استفاده شده حداقل اینو نو میذاشتی دیگه یه پاپکونه چقدر قشنگه یه پاپکونه یه رای صورتیه برای چیزه این یه دونه جعبه پیتزا این توش یه دونه کامیون سبزه شبرنگه به نظرت آخرین آیتم هم دارم میارم آقای ما مویسترایزر کرم صورت اشانتیون خیلی باحال نبود جالب بود آدرنالین نداشت که این تو چیه بچه‌ها اگر دوست داشتین که بازم این کارا بکنیم حتما بگین میستری باکس های بیشتری واسهتون بگیرم لطفا نگید